سلام دوستان، امروز قرار با هم چند تا از پل‌های معروف جهان رو بشناسیم. پل‌هایی که نه تنها شاهکار مهندسی هستند، بلکه خودشون داستان‌های جالب و زیبایی خاص خودشون رو هم دارن. پس با من باش تا چند تا از این پل‌های معروفی رو که جهان رو به هم متصل کرده بهتر بشناسیم. با ما به دور دنیا بیاین تا با چند تا از پل‌های مشهور جهان بیشتر آشنا بشیم. انتهای ویدیو هم قراره یه پل قدیمی و زیبا تو شهر پراگ رو براتون معرفی کنم و همینطور یه پل قدیمی در شهر فلورانس که کلاً سازه‌ای کاملا متفاوت داره. پس با ما همراه باشید. ابتدا به لندن میریم، به شهر اتوبوس‌های 2 طبقه و کیوسک تلفن‌های قرمز رنگ. پل تاور که به خاطر قرار گرفتن در کنار برج لندن به این اسم شهرت داره، سرانجام در سال 1894 تکمیل میشه و با معماری گوتیکش یکی از مشهورترین سازه‌های لندن محسوب میشه. این پل که روی رودخانه تمز قرار گرفته، دارای 2 طبقه است که طبقه پایین اون برای تردد اتومبیل هاست و طبقه بالایی برای عبور رهگذرها. بخش جاده‌روی اون در مواقع لازم بالا کشیده میشه تا کشتی‌های بزرگ بتونن به راحتی از زیر اون عبور کنن. این پل به عنوان لوکیشن فیلم‌های زیادی از جمله مأموریت غیرممکن، سریع و خشن 6، دفترچه خاطرات بریجیت جونز و دنیا کافی نیست ظاهر شده. زمانی که تصمیم به احداث این پل گرفته شد، یه مسابقه بین طراحان مطرح برگزار شد و گفته میشه که بیش از 50 طرح ارائه شد و در اون در نهایت طرح فردی به نام هوراس جونز انتخاب شد که همین پل امروزیه. ناگفته نمونه که این پل با وجود اینکه طراحیش به سبک قدیمیه، در حقیقت یه بنای مدرنه که از فولاد ساخته شده. نوبت به شهر سان فرانسیسکو رسید، شهری که به داشتن تابستون‌های سرد و مه‌های زیباش شهرت داره. بریم سراغ پل گلدن گیت. این پل هم مانند پل تاور نماد شهر سان فرانسیسکو محسوب میشه. گلدن گیت یه پل معلقه که سان فرانسیسکو رو به شمال ایالت کالیفرنیا متصل میکنه و به روی تنگه گلدن گیت احداث شده. این پل طولانی ترین پل معلق جهانه و به رنگ قرمز و نارنجی روشن نقاشی شده و در میون مه هم به خوبی قابل رؤیت باشه. و اما شهری که هرگز نمیخوابه. درسته، به نیویورک میریم تا با 8مین عجایب دنیا آشنا بشیم. این لقبیه که گردشگران به پل بروکلین نیویورک دادن. این پل که قدیمی ترین پل معلق ایالات متحده محسوب میشه، تو سال 1883 افتتاح شد و 2 بخش بروکلین و منهتن نیویورک رو به هم متصل میکنه. به خاطر مشکلات زیادی که تو ساخت این پل به وجود اومده، اون رو سمبل امید و استقامت هم میدونن. ساختش 24 سال زمان برده و الان نماد فرهنگ نیویورک محسوب میشه. بریم به سرزمین کانگوروها و شهر سیدنی. پل بندرگاه که در 1932 افتتاح شده، یکی از نمادهای اصلی این شهر محسوب میشه. این پل از شریان‌های مهم ارتباطی سیدنیه که روی بندرگاه سیدنی همراه با اپرای سیدنی که در سوی دیگه بندرگاهه، 2 نماد اصلی شهر سیدنی رو تشکیل میدن و قطب گردشگری این شهر محسوب میشن. این پل 5مین پل قوسی جهانه و از گونه پل‌های فلزیه که از قطعات عظیم فولاد ساخته شده. 2 خط ریلی برای عبور قطار داره و در 2 سوی پل هم گذرگاه عابر پیاده و دوچرخه براش طراحی شده. بریم به سرزمین هنر و شهر فلورانس. پل پونت وکیو
این پل قوسی سنگی از قرون وسطا تا امروز بر فراز رودخونه آرنو تو شهر فلورانس قرار داره. از اتفاقات زیادی از جمله جنگ جهانی دوم سالم عبور کرد و کلاً بنای متفاوت از سایر پل‌ها داره، چرا که روی این پل ردیف فروشگاه‌هایی وجود داره که در گذشته گویا اکثراً قصابی بودن و امروزه به فروشگاه‌های سوغاتی و صنایع دستی تبدیل شدن. پونت وکیو به زبان ایتالیایی همون پل قدیمی معنی میده و به اعتقاد خیلی‌ها یکی از قدیمی‌ترین پل‌ها و شاید قدیمی‌ترین پل جهانه که هنوزم پابرجاست. گفته میشه که این پل به عنوان یه سازه دفاعی در اون دوران ساخته شده، چون در ایتالیای قرون وسطا استفاده از رودخونه برای حمله یه تاکتیک نظامی بوده و چون شهر فلورانس با دیوار احاطه شده بوده، تنها راه نفوذ به شهر همین بخش بوده که با ساخت پل و برج‌های نگهبانی روی اون از ورود دشمن جلوگیری می‌کردن. و در پایان بریم به شهر زیبای پراگ تا با پل کارل در این شهر آشنا بشیم. گفته میشه که ساخت این پل روی رودخونه ولتاوا در پراگ تحت حمایت کارل چهارم تو سال 1357 میلادی شروع شده و تو اوایل قرن 19 به اتمام رسیده. این پل مهمترین مسیر ارتباطی قلعه پراگ و شهر قدیمی و مناطق اطرافش بوده. این پل هم به سبک گوتیک طراحی شده و امروزه یکی از جاذبه‌های گردشگری پراگ محسوب میشه. همچنین به دلیل وجود مجسمه‌های زیبایی که روی این پل قرار داره، یکی از پل‌های متفاوت قدیمی با سایر پل‌های همدوره خودش محسوب میشه. امیدوارم آشنایی با این پل‌های زیبا براتون جذاب بوده باشه.